حمله موشک‌های هایپرسونیک یمن به اسرائیل و رد شدن از پدافند اسرائیل. نسل جدید موشک‌های هایپرسونیک ایرانی به یمن رسیدند. آیا پیامی مهم پشت این حمله بود؟ سلام و عرض ادب خدمت همراهان عزیز چنل جنگاور. خیلی خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه از چنل خودتون. شب گذشته در تاریخ 1 دی ماه بود که یمن با موشک هایپرسونیک خودش حمله ای رو علیه اسرائیل ترتیب داد. خیلی فکر کردن این حمله با موشک جدیدی رخ داده، اما این موشک همون موشک قدیمی بود، یعنی فلسطین 2، اما با پروفایل پروازی جدیدتر. در این حمله این موشک از اغلب پدافندهای ضد بالستیک اسرائیل عبور کرد و با سرعت بسیار بالایی هم برخورد داشت. در این ویدیو ابتدا به عملیات‌های این موشک و مشخصات اون خواهیم پرداخت. بعد از اون دلیل ناکارآمدی پدافند اسرائیل رو مورد بررسی قرار میدیم. و در آخر هم نگاهی خواهیم داشت به این موضوع که آیا ایران در حال تست و آزمایش پدافند اسرائیل با موشک‌های جدیدی هستش یا این حملات یمن پیش زمینه‌ای برای حمله بزرگ ایرانه؟ پس آخر ویدیو همراه ما باشید. فقط قبل از شروع لایک و کامنت یادتون نره، چون به تیم جنگاور انرژی میده و ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. عملیات‌های موشکی یمن چند وقتی هستش که انجام میشه. از اوایل جنگ اسرائیل و غزه تا الان هم ادامه داره و آخرین عملیات هم در جواب حمله اسرائیل به بنادر یمن بود. و موفقیت موشک خانواده فلسطین، یعنی فلسطین 1 و 2، از همه موشک‌های پرتاب شده از طرف یمن بیشتر بوده. اما حالا نگاهی کوتاه به عملیات‌های این موشک داشته باشیم. این موشک اولین بار در هدف قرار دادن ایلات شرکت داشت. بر اساس شواهد ظاهری این موشک تقریبا همون موشک خیبرشکن 2 بود که در آبان ماه سال 1402 در جریان بازدید رهبری از پارک ملی هوافضا برای نخستین بار رونمایی شد. اما بعد از اون هدف بعدی این موشک تل‌آویو بود. نیروهای مسلح یمن صحنه‌هایی از پرتاب موشک فلسطین 2 به سمت تل‌آویو رو به نمایش گذاشتند. این حمله دوم حدود 3 ماه بعد از حمله اول رخ داد، یعنی همون حمله به ایلات. عملیات سوم هم باز تل‌آویو بود. نیروهای مسلح یمن در عملیاتی نظامی یک هدف نظامی متعلق به اسرائیل رو در منطقه تل‌آویو با موشک بالستیک فلسطین 2 و هدف حیاتی رو در منطقه اشکلون اشغالی با پهپاد یافا مورد حمله قرار دادن. اما 2 عملیات بعدی هم در هر عملیات 2 موشک شلیک شد، یعنی مجموعاً 4 موشک در 2 عملیات. در عملیات چهارم سرانجام با انتشار ویدیوی عملیات موشکی نیروهای مسلح یمن به تل‌آویو پرتاب 2 موشک تایید میشه. بر اساس ویدیو اصابت موشک در تل‌آویو و آثار اصابت اون به نظر رهگیری یک موشک توسط پدافند رژیم صهیونیستی تایید میشه و یک برخوردم در کار بوده. اما آخرین و پنجمین عملیات هم میشه همین عملیات دیشب که در این عملیات 2 موشک فلسطین شلیک شد و 16 نفر رو در تل‌آویو زخمی کرد. توجه شما رو جلب میکنم به این ویدیوها از حمله موشکی یمن به اسرائیل که دیشب رخ داد. در این ویدیوها به خوبی عبور موشک یمنی از پدافندهای ضد بالستیک چند لایه اسرائیل مشهوده که به خودی خودش نشون از کارآمدی فناوری یک آروی هایپرسونیک همراه با موتور رو داره. در ویدیو شاهد سرعت سرسام‌آور بالای 5 ماخ آروی هستیم، مثل صحنه برخورد فتح 1 ایران در عملیات وعده صادق 2. اما این کاش کمی بیشتر روی کیفیت ساخته این موشک کار کنن، چون در هنگام دارک فیس به خوبی میشه جدا شدن بخش از فیرینگ کلاهک یا حتی بالک ها رو دید که همگی نشون از فشار بسیار زیادی هستش که در جو غلیظ به موشک وارد شده. اما این موشک از صد چه سامانه هایی عبور کرد؟ از سامانه اروا و فلاخن داوود اسرائیل عبور کرد و از صد پاتریوت هم عبور کرده. اما چرا اسمی از سامانه تاد اسرائیل نبردیم؟ در ادامه بعد از معرفی موشک فلسطین 2 به این موضوع خواهیم پرداخت و نگاهی بهتر به ناکارآمدی دیگر پدافندهای اسرائیل خواهیم داشت. حالا برسیم به فلسطین 2. آیا این اولین باری هستش که ما شاهد موشک ایرانی در یمنیم؟ 100% نه. پیش از این هم یمن در ریشه 21 سپتامبر 2022 برای نخستین بار موشک بالستیک حاتم، نمونه یمنی موشک بالستیک خیبرشکن 1 با برد 1450 کیلومتر رو به نمایش عموم گذاشت. قبل از اون هم موشک رضوان اول اونجا عملیاتی شد، بعد داخل ایران رونمایی شد. اما فلسطین 2
نیروهای مسلح یمن حداکثر سرعت این موشک سوخت جامد 2 مرحله‌ای رو با برد 2150 کیلومتر 16 ماخ عنوان می‌کنند. البته این سرعت 16 ماخ برای میدکورس هستش، نه فاز پایانی. این موشک سوخت جامد با کلانک جدا شونده و نوک تیز شبیه به خیبرشکن 2، اما نسخه کوچیک شده. بوستر این موشک بالغ بر 6.3 متر طول داره و در واقع بوستر موشک فاتح 110 از نظر طولی با بدنه و بالک‌های انتهایی متفاوت با یک کلانک هایپرسونیک شکل میباشه. کلانک این موشک هم کوچک و سبک شده، اما طبق آخرین عملیات اون، این موشک در لحظه برخورد سرعتی فرای 6 ماخ داشت. سرعت موثر این موشک برای پیمایش مسیر 2150 کیلومتری از یمن تا تل‌آویو در مسیر کمترین انرژی یا بیشترین برد باید 12.2 ماخ باشه. به عبارت دیگه موشک با 12 ماخ وارد جو زمین میشه و اگه مانوری نده به طور معمول نصف این سرعت رو در جو زمین از دست میده. رمز عبور از پدافند صهیونیستی سرعت بسیار بالغ موشک فلسطین 2 به ویژه در لایه‌های بالای جوه. اما این موشک از کلانک بسیار سبکی برخورداره و به عقیده من اصلا مواد منفجره‌ای در این کلاهک نیست، چون هنگام برخورد خرابی کمی به بار میاره و صرفا اون خرابی هم بر اثر سرعت و انرژی جنبشیه. اما اصلا دلیل استفاده از این موشک چیه؟ با اینکه خرابی آنچنانی هم به بار نیاورده، اما باز هم استفاده میشه و در عبور از پدافند هم موثره. دلیل استفاده از این موشک در اصل تست خود موشک و پدافند اسرائیله و این حملات برای آسیب رسوندن و تخریب جایی نیست. حالا شاید بر اثر برخورد زخمی کشته به جا بزنن. از نظرم این حمله یمن چند تا هدف پشتش هست. یکی اینه که پدافند اسرائیل تست بشه و هر چند وقت یک بار از آخرین وضعیتش اطلاع داشته باشن. دوم اینکه تست بشه اگه موشک رو از یمن لانچ کنن در عملیات‌های آینده چه نتیجه‌ای داره. و در آخر هم تست خود موشکه تا این پلتفرم رو اثبات کنن و به اطمینان 100% برسن. حالا برسیم به ناکامی اسرائیل در دفع این حمله. اسرائیل چندین لایه سامانه پدافندی ضد بالستیک داره، از عرب 2 و 3 گرفته تا فلاخن داوود و پاتریوت و تاد. اما چرا اکثر اینها مغلوب شدن؟ اینا همش برمیگرده به ویژگی‌های کلانک فلسطین 2. دو عامل در موشک‌ها باعث میشه که بتونن راحت‌تر از پدافند هوایی رد بشن. یکی سرعت، دومی مانور و اصلاح مسیرهای پیاپی که کلانک فلسطین 2 هم میتونه از هر دو برخوردار باشه. اما یادتونه گفتم از صدر پاتریوت و فلاخن و ارو عبور کرد، اما از تاد اسمی نبردم و گفتم در ادامه بهش خواهیم پرداخت. حالا توجه شما رو به این عکس جلب میکنم. رادار تیپی وای 2 سامانه تاد که در اسرائیل مستقره فقط سمت ایران رو پوشش میده. این یعنی رادار وقتی اهداف بالستیک از سوی یمن رو میبینه که فقط فرصت دفاع کردن از خود سامانه رو داره و دیگر نمیتونه حملات یمنی ها علیه دیگر مناطق اسرائیلی رو پوشش بده. در نتیجه تمام تمرکز رادار به سمت ایرانه و توان پوشش کل اسرائیل جلوی حملات از سوی ایران یا شرق رو داره. به این دلیل بود که تاد با موشک یمن درگیر نشد. اما اگر تاد ER در اسرائیل مستقر باشه چه خطراتی متوجه موشک ماست؟ بیاید بیشتر با این سامانه آشنا بشیم. در اوایل سال 2016 صنایع لاکهید مارتین نمونه جدیدی از سامانه پدافندی تاد رو معرفی کرد که به خواست ایالات متحده در حال توسعه بوده. البته همین معرفی یهویی بود و دلیل اونم چین بود که سرویس‌های اطلاعاتی وزارت دفاع چین خبر از توسعه یک سیستم پدافندی داده بودند که آمریکایی‌ها در حال مخفی کاری هستند. بعد از صحبت مقامات چینی، آمریکایی‌ها چندی بعد سامانه پدافندی ضد هایپرسونیک تاد ER رو به نمایش گذاشتن. اما بازم اطلاعات کمی از اون منتشر کردن و باز این سامانه کلاً خبری ازش نبود. ولی همچنان توسعه اون در جریان بود و چینی‌ها مطمئن بودن که آمریکایی‌ها سامانه ضد هایپرسونیک رو فعال کردن. لاکهید مارتین هم باز بعد از صحبت مقامات در آخر مدلی از راهگیر پیشنهادی تاد ER خودش رو در کنفرانس ارتش ایالات متحده در واشنگتن دی سی که در اکتبر 2016 بود به نمایش گذاشت. ارتش ایالات متحده آمریکا در سال 2017 اعلام کرد که این سامانه بسیار توانمنده و در برابر تهدیدات آینده هم مؤثر خواهد بود. این سامانه طبق گفته ارتش ایالات متحده در اواسط 2017 تست داشته. مسئول توسعه دفاع موشکی لاکهید مارتین اعلام کردند که تست‌های بیشتری برای سامانه تاد و تاد ER در نظر گرفته شده. چیزی که حائز اهمیته اینه که ایالات متحده
اوایل دهه قبل توسعه سیستم‌های ضد هایپرسونیک رو به شدت افزایش داده بود. یعنی زمانی که هایپرسونیک‌ها اصلا مطرح نبودن. تا دیار سامانه پدافندی ایجس نمونه‌های جدید استاندارد کاملا توانایی مقابله با هایپرسونیک رو دارن. اما ایالات متحده بعد از راه رفتن ER کمترین اطلاعات رو راجع به ضد هایپرسونیک منتشر کرد. حتی دیگر چینی‌ها هم اطلاعات کاملی به دست نیاوردن. البته آمریکایی‌ها راهگیر موشک‌های مافوق صوت بوسکلاید GPI هم توسعه دادن و از سال 2029 وارد خدمت خواهد شد. اگه تاد ER در اسرائیل حضور داشته باشه، میتونه تهدید مهمی برای ایران به شما بیاد. اما اگر عملیات وعده صادق 3 در آینده بخواد اجرایی بشه، این چنین حملات از طرف یمن چه کمکی میتونه با ما بکنه و چه سودی برای ما داره؟ همینطوری که گفتم، این حملات میتونه در مرحله اول نشان از تست موشک باشه، چون در وعده صادق 2 موشک فتح آنچنان دقت خوبی نداشت. حالا برادر کوچیک‌ترش یعنی فلسطین 2 میتونه بستر تست مناسبی براش باشه. از طرفی هم میتونه از پدافند اسرائیل توان سنجی کنه تا هر چند وقت یک بار از آخرین وضعیتش خبردار بشه، تا در حملات آینده هم از موشک خودشون اطمینان حاصل کنن و هم از عملکرد پدافند اسرائیل اطلاع داشته باشن و نقاط ضعف و قوت رو مورد بررسی قرار بدن. اما چرا اینقدر وعده صادق 3 ایران به تعویق افتاده؟ این میتونه چندین دلیل داشته باشه. شاید منتظریم تا قوای پدافندی ایران مستحکم بشه. شاید دلایل اقتصادی و سیاسی درش دخیلن. شاید منتظریم تا ترامپ رئیس جمهور آمریکا بشه و ببینیم چه سیاستی در قبال ایران اتخاذ میکنه. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. قسمت‌های دیگه خداگار و نگهدار.